سلام، من مریم امیری هستم. به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید دوستان. اینجا یک مدرسه آشپزیه و امروز میخوایم این کباب مرغ خیلی خیلی خوشمزه رو بهتون آموزش بدیم. بریم با هم دیگه درستش کنیم. یه کباب فوق‌العاده که این کباب رو شما میتونید زمانی درست کنید که فرصت برای آشپزی ندارید. یعنی میخوام بهتون یاد بدم چجوری این کباب رو درست کنید که یه ربع آماده بشه و یه شام لذیذ داشته باشید. ویژه اونایی که تایمشون برای آشپزی خیلی کوتاهه. اولین کار پیاز. 2 تا پیاز داریم. پیاز سفید استفاده میکنم یا پیاز زرد. فکر کنم دیگه این داستانه. پیاز سفید و قرمز و اینها رو انقدر من تو ویدیوها گفتم همه از بر شدید. پیازها رو به این صورت خوردشون میکنم چون من میخوام این مواد رو بریزم داخل غذاساز. پس بنابراین دیگه مهم نیستش که پیاز رو چه شکلی خورد کنم. این تو همراه با مرغ خودش خورد میشه. ولی اگر که شما مرغ چرخ کرده آماده داریم و میخواید که توی این نریزید، باید حواستون باشه که پیاز رو رنده کنید. یه ضربه میزنم و پیاز رو به این حالت، سی رو به این حالت پوست میکنیم. خب این یه تیکش هم پوست بکنیم. اگر دوست داشتید اندازه سی رو یه مقداری کمتر یا بیشتر کنید، هیچ مشکل یا محدودیتی برای این کار وجود نداره. خب مرغ داریم که باید مرغ بدون استخون شده باشه. من این نایلون کشیدم روش که هوا نخوره و رنگش تغییر نکنه و اینها. مرغ رو بدون استخون بکنید یا بدون استخون بخرید. مرغ هم میتونید از سینه مرغ استفاده کنید هم از رون مرغ، ولی بهترین حالت و بهترین طعم و مزه برای زمانیه که شما از سینه و رون مرغ ترکیبی استفاده میکنین. چون اگر فقط از سینه مرغ استفاده کنید، خب یه مقدار این کبابتون این حالت خشکی پیدا میکنه. اگرم فقط رون مرغ استفاده بشه، خب یه خورده چربیش زیاد میشه. ولی ترکیب رون و سینه با هم به نظر من بهترین حالته. تقریبا حدود 1 کیلو. ببینید این الان رونه که بدون استخون شده و اون یکی سینه بود. تقریبا 1 کیلو ما برای این غذامون داریم از رون و سینه استفاده میکنیم. خب سیر و پیازم بهش اضافه میکنم. اینم سیر و پیاز و بعد دستمو میشورم و میام دیگه تو مرحله بعد غذا ساز رو روشن میکنم و میخوام اینا کاملا مثل یه خمیر با هم دیگه مخلوط بشن. خب اینا رو هم ببرم دستمم بشورم و بیام. خب ببینید یه غذای راحت و خوشمزه و همه هم دوست دارن این غذا رو. خب من این رو باز میکنم. خب یه ذره اینطوری زیر و رو میکنم تا این بعضی قسمت ها که خوب میکس نشده کاملا بشه. یه ذره هم اگر بشه به این حالت اینو برمیگردونم. خب حالا دوباره درشو میبندم و باز یه کمی دیگه اینو بهتر مخلوطش میکنم. خب ببینید دوستان، وقتی که من دیگه این آماده میشه، من که دستگاه رو میزنم قشنگ خود مواد این داخل حرکت میکنن. یعنی قشنگ زیر رو پایین بالا همه جا با هم خوب و یک دست میشه. خب الان این مواد رو داخل یک کاسه خالی میکنم و بعد میخوایم بریم سراغ اصل مطلب که ادویه ها و طعمدار کردنش هست. میریزمش توی کاسه بزرگتر که
راحت بتونیم ادویه هاشو بزنیم. یه دستکش هم دستم میکنم چون دیگه از اینجا به بعد باید با دست مخلوطش کنم. خب ببینید مرغ چرخ شده رو میریزم داخل کاسه. مرغ، سیر و پیاز، این سه تا با همن. خب حالا تو این مرحله نمک رو به مرغ اضافه میکنیم. اندازه ها داخل ویدیو زیرنویس میشه براتون و توی کپشن هم که نوشته شده. یه مقدار زردچوبه زدم، یه کمی پودر زنجبیل میزنم، خیلی کم. بعد یک کم فلفل سیاه و یک کمی هم زنجبیل. ببینید ببخشید جوز هندی از اون ادویه هایی که خیلی طعمش با مرغ سازگاره و طعم مرغ رو خیلی خیلی خوب میکنه. از پودر شدهش استفاده نکنید، سعی کنید اینجوری درستش رو تهیه بکنید و همون موقعی که میخواید استفاده کنید همون لحظه پودرش کنید. خب ببینید همین کافیه براش. خب و حالا یه کمی زعفرونم میزنم بهش در حد 1 قاشق تقریبا سوپخوری زعفرون حل شده و آرد سوخاری. حالا این مواد رو قشنگ دیگه با هم مخلوط میکنم تا نمک و فلفل و ادویه ها، زعفرون، همه اینها قشنگ به خورد هم برن و یک دست بشن. اینا رو که آماده کردم الان دیگه موادمون تقریبا میشه گفت که آماده است. چند تا سلفون یا نایلون رو باز بکنید، یعنی برش بزنید که این حالتی باز بشن. بعد حالا از این مواد یک مقدار تقریبا حالا به اندازه 1 نفر دیگه، ببینید خودتون 1 نفرتون تقریبا چجوریه و چقدره، بریزید اینجا. روی اون یکی هم میریزم. چه عطروبوی این ادویه ها و سیر و اینها همچین پیچیده اینجا فوق‌العاده شده. خب و بعد در ادامه کار باید اینها رو فرم بدیم. خب من این مواد رو تقریبا میشه گفت حدوداً به 8 قسمت تقسیم کردم که 6 قسمتش اینجاست دیگه، بقیهش اینجا روی این میز جا نشد. حالا میخوام فرمشون بدم. این رو برمیگردونم روش و آروم آروم پهنش میکنم و به حالت کشیده، ببینید به همین حالت کشیده رو روش ایجاد میکنم و بعد با یه خطکش کاملا میام این رو منظم و مرتب فرم میدم. یعنی در حقیقت من میخوام این کبابامون همینطوری منظم بشن. فکر کنم این الان خوبه. اینو میذارم کنار، نایلون رو روش به طور کامل میبندم به این حالت و ببینید همه رو به همین اندازه و به همین شکلی که دیدید آماده کنید. من یکی دیگه شو هم درست کنم شما خوب ببینید. بازم به همین حالت یه لبه چاقو یا پشت چاقو یا یه خطکش آشپزخونه داشته باشید. قشنگ اینا رو به این شکل میتونید شما مرتبشون کنید. روش رو صاف میکنم. این یکی رو میذارم کنارش که دقیق هم اندازه بشن. اینم به این صورت و دوباره میبندم و همه رو آماده میکنم. خب ببینید اینا الان آماده شدن. اون چیزی که اون اول ویدیو بهتون گفتم که این آموزش
برای شماهایی که وقت برای آشپزی کم دارید و همیشه تا میرسید خونه باید غذا رو سریع تو زمان کم آماده کنین، خیلی خوبه اینجاست. شما میتونید یک عالمه مرغ رو به همین صورت آماده بکنید و اینها رو فریز بکنید. فریز بکنید بذارید روی هم دیگه، حالا 4 تا 4 تا 6 تا 6 تا فریزشون بکنید و هر زمان که تشریف میارید منزل به تعدادی که لازم دارید از فریزر در میارید و گریلش میکنید. خب پس این خیلی خیلی خوبه برای خانم ها یا آقایون یا کسانی که حالا زمان کمی برای آشپزی دارن. دوستان حالا من الان نمیخوام اینا رو فریز کنم، من الان میخوام اینجور تازه کبابشون کنم و استفادهشون کنم، ولی باید نیم ساعت بذارم توی یخچال بمونه، قشنگ خنک شه، خودشو بگیره و بعد تابه گیری رو بذارم داغ شه. برای کباب کردنش بعد از اینکه موند یه مقدار داخل یخچال و خودشو گرفت دیگه، الان تقریبا فکر کنم مثلا من نیم ساعتی گذاشتم بمونه. بعد حالا این گوجه ها رو هم من به این صورت آماده میکنم. یه سیخ گوجه نارنجی زدم، یه سیخ دیگه هم نمیدونم یا زرد یا قرمز، فکر کنم قرمز بزنم. بعد اینم آماده میکنم. بعد اون طرف پشت سر منو اگر ببینید یه تابه چودن رو که مخصوص گریل کردنه گذاشتم اونجا، در حال داغ شدنه. اون باید کاملا داغ بشه. وقتی داغ شد من اینا رو بندازم روش و دونه دونه آمادهشون کنم. یه چک بکنم برای اینکه ببینم داغ شده یا نه، دستمو بالاش نگه میدارم. از شدت دمایی که بالاش هست تقریبا میشه گفت متوجه میشم و الان به نظرم به نسبت خوبه داغ شده. حالا شروع میکنم به آماده کردن اینها. از نایلون بازشون میکنم. اگر که اینها داخل فریزر بودن، یعنی ما از قبل آماده داشتیمشون، فقط از فریزر در میاریم میذاریم بمونه یخش باز بشه و بعد همینجوری میذاریم داخل روی تابه چودن. خب ببینید این رو به آرومی نایلونش رو جدا میکنم و به این حالت انداختمش روی گریل. بعدی رو هم بیارم. بازم ببینید من به این صورت میندازمش روی دستم. اگر فکر کردید ممکنه به دستتون بچسبه یه ذره میتونین دستتون رو آب بزنید. اینم به این حالت و 2 تا گوجه ها رو هم میذارم این بغل تا گریل بشن. خب اول که اینو انداختید روی تابه گریل دقت کنید اصلا بهش دست نزنید، چون میخوایم اون خطای در حقیقت افقی روی این مرغمون ایجاد بشه و اگر بخواید الان شما زود این رو جابجا کنین برگردونین بهش دست بزنید و اینها، ممکنه که خورد بشه و کار کلا خراب بشه. پس تا زمانی که مطمئن نشدید یک طرفش پخته شده اصلاً برش نگردونید. و از کجا متوجه بشیم که زیرش پخته شده یه طرفش پخته شده؟ از این اطراف. ببینید الان اینجا این سوختم، این تغییر رنگی که الان اینجا داریم، خب این نشون دهنده اینه که این طرف تقریبا در حال پخته شدنه. ما صبر میکنیم این تغییر رنگ توی تمام 4 طرف دیده بشه، اون موقع دیگه زمانیه که میتونیم برش گردونیم. خب دوستان میتونید این در حقیقت کباب مرغتون رو هم توی تابه های معمولی درست کنید، هم میتونید روی گریل درست کنید، هم میتونید روی زغال درستش بکنید، هم میتونید این کباب مرغ رو به سیخ هم بکشید. یعنی یک کباب همه کاره است و شما خیلی به روش های مختلف میتونید پختش رو انجام بدید. حتی میتونید داخل روغن و کره هم سرخش کنید که کاملا حالت سرخ شده و سوخاری به خودش میگیره، اونم خوشمزه است. سروش هم که اغلب هم با نون هم با برنج که من پیشنهاد میکنم با برنج سروش کنید. گوجه ها رو برگردوندم، الان وقت برگردوندن این کباب مرغمونه. ببینید به چه راحتی برمیگرده، نگاه کنید. خب اینم قیافش که به نظرم خیلی خوشگل و جذاب شد. این یکی رو هم برمیگردونم. فقط نکته مهمی رو که گفتم رعایت کنید، یعنی تا زمانی که
کامل خودشون نگرفته برش نگردونید، اصلا هم جابجاش نکنید، چون این خطا به هم میخورن. بذارین به همین حالت باقی بمونن. خب دوستان، امیدوارم که دوست داشته باشین این ویدیو رو. درست کنین، نوش جونتون باشه.